پاسخ ایالات متحده به حملات تروریستی 11 سپتامبر 2001 سریع و قاطع. در حالی که مرکز تجارت جهانی در نیویورک هنوز در حال سوختن بود، آمریکا عملیات آزادی پایدار Operation Enduring Freedom را آغاز کرد. این کمپین به منظور از بین بردن پایگاه‌های القاعده در افغانستان تحت کنترل طالبان و وادار کردن این گروه تروریستی به عقب نشینی دائمی طراحی شد. واحد 509 بمب‌افکن بخشی از فرماندهی حملات جهانی نیروی هوایی ایالات متحده نقشی کلیدی در این مأموریت ایفا می‌کند. تاریخچه این واحد عملیاتی به جنگ جهانی دوم باز می‌گردد. زمانی که با استفاده از بمب‌افکنی با نام آنولا گی مأموریت‌های تاریخی خود را در هیروشیما در 6 اوت و 3 روز بعد در ناکازاکی انجام داد. کمپین عملیات آزادی پایدار با حملات بمب‌افکن‌های B2 آغاز شد که مستقیماً از پایگاه خود در وایتمن AFB در میزوری به پرواز درآمد. این سورتی‌ها که برخی از اونها بیش از 70 ساعت به طول انجامید، به عنوان طولانی‌ترین مأموریت‌های بمباران رزم هوایی در تاریخ تا به امروز شناخته شد. نورفروک B2 اسپریت که با نام بمب‌افکن نامرئی یا روح نیز شناخته میشه، یک بمب‌افکن سنگین استراتژیک امریکاییه که با فناوری استتار با قابلیت مشاهده پایینی که داره شناخته میشه و برای نفوذ به دفاع‌های متراکم ضد هوایی طراحی شد. این فناوری استتار به تکنیک‌های مهندسی و طراحی پیشرفته‌ای اشاره داره که قابلیت مشاهده یک هواپیما رو در برابر سیستم‌های رادار، مادون قرمز و سایر سیستم‌های شناسایی روز به حداقل میرسونه. این فناوری تضمین میکنه عملیات خود رو با ضریب موفقیت بالا به انجام برسونه. شکل منحصر به فرد سازه، مواد جذب کننده امواج رادار و سایر نوآوری‌های به کار رفته در این هواپیما اون رو به یک شاهکار مهندسی در صنعت هوانوردی مدرن نظامی تبدیل کرد. این بمب‌افکن همه کاره توانایی حمل سلاح‌های معمولی و ترموهسته‌ای رو داره که تطبیق پذیری و کارآمدی خودش رو در سناریوهای مختلف جنگی ثابت می‌کنه. هر بمب‌افکن B2 اسپریت یک نیروگاه قدرتمنده که توانایی حمل تا 18100 کیلو بمب در محفظه‌های دوقلوی تسلیحات خود رو داره. این بمب‌افکن‌های پنهانکار به رنگ خاکستری تیره رنگ‌آمیزی شدن تا به طور کامل با آسمان شب ادغام بشن. شروع کمپین آزادی پایدار بر ضد القاعده به وسیله حملات بمب‌افکن‌های B2 صورت گرفت. سلاح انتخابی JDAM، یک مهمات برای حمله مستقیم و بسیار دقیق که به صورت مشترک و توسط ماهواره هدایت میشه. اصطلاح مشترک به این معناست که این مهمات با همکاری میان شاخه‌های مختلف نظامی مانند نیروی هوایی و نیروی دریایی ایالات متحده انجام شد. از جهت دیگه بمب‌افکن‌های B2 تنها هواپیماهای عملیاتی تایید شده در زمان خودشون هستند که قابلیت حمل سلاح‌های بزرگ هوا به زمین دوربرد رو در میان بمب‌افکن‌های با فناوری پیکره‌بندی نامرئی داره. هزینه ساخت هر بمب‌افکن B2 در زمان خودش به طور متوسط 737 میلیون دلار بوده. با در نظر گرفتن کل هزینه‌های تأمین از جمله تولید قطعات یدکی، تجهیزات، بروزرسانی و پشتیبانی نرم افزاری، قیمت نهایی به حدود 929 میلیون دلار برای هر هواپیما میرسه. B2 توانایی انجام مأموریت‌ها در ارتفاعات تا سقف 50,000 پا رو داره و دامنه عملیاتی بدون سوختگیری اون بیش از 4000 مایل دریایی است و با یک بار سوختگیری هوایی میتونه بیش از 10,000 مایل دریایی رو پوشش بده. B2 اسپریت به عنوان یک بمب‌افکن هسته‌ای طراحی شده در سال 1997 وارد خدمت میشه. در پی قدم‌های لاکهید F-117 نایت هاوک
که در اکتبر 1983 معرفی شده بود، اسپریت دومین هواپیمایی بود که فناوری پیشرفته استتار رو به کار گرفت. B2 اولین بار در جنگ کوزوو در سال 1999 و با مهمات مأمولی غیر هسته‌ای وارد میدان جنگ میشه. از اون زمان تا کنون این هواپیما در عملیات‌های نظامی در عراق، افغانستان، لیبی و یمن به کار گرفته شد. اگرچه سیستم دفاع هوایی افغانستان در سطح پیشرفته‌ای نبود، رادارها، موشک‌های زمین به هوا و جنگنده‌های اون هنوز هم تهدید قابل توجهی برای هواپیماهای ائتلاف پس از حمله 11 سپتامبر ایجاد بود. برای دستیابی به یک تخریب غافلگیرانه به بمب‌افکن‌هایی با برد طولانی، ظرفیت حمل زیاد و قابلیت‌های پنهانکاری برای خنثی‌سازی سریع این تهدیدها نیاز بود تا موفق بشن برتری نیروی هوایی ائتلاف رو بدون هیچ مانعی تضمین کنند. کمتر از 30 روز طول کشید تا یک کمپین هوایی کامل علیه طالبان و القاعده برنامه‌ریزی و آغاز بشه و در نهایت B2 برای حملات اولیه به عنوان گزینه ایدئال انتخاب میشه. برای رسیدن به اهداف دوردست خود B2 ها نیاز به سوختگیری متعددی در حین پرواز داشتند و برای این کار به تانکرهای KC-135 و KC-10 متکی بودند. این عملیات سوختگیری هوایی توسط مرکز عملیات هوایی 618 تحت فرماندهی نیروی هوایی هماهنگی و مدیریت شد. مستقیم ترین مسیر از وایتمن به افغانستان میتونست از قطب شمال روسیه عبور کنه. با این حال این گزینه عملاً غیر قابل اجرا بود، چرا که بعید بود روسیه اجازه بده بمب‌افکن‌های مسلح آمریکایی از قلمرو این کشور عبور کنه. علاوه بر این، اطلاع دادن به روسیه درباره این مأموریت میتونست عنصر غافلگیری رو از بین ببره و با هشدار دادن به رهبران طالبان موفقیت مأموریت رو به خطر بیندازه. پرواز به سمت شرق از طریق اقیانوس اطلس و اوراسیا دومین مسیر کوتاه‌تر بود، اما اطلاع دادن به اون کشورها بار دیگه خطر از دست دادن عنصر غافلگیری رو در پی داشت. برای حفظ امنیت عملیاتی، رئیس جمهور وقت جورج دبلیو بوش اجازه داد که B2 ها به سمت غرب از طریق اقیانوس آرام پرواز کنند. تصمیمی که در اون نهایت اهمیت عنصر غافلگیری لحاظ شد. 6 بمب‌افکن B2 آغاز کننده این عملیات بودند، با مأموریت هایی که طی 3 شب پیاپی از 7 تا 9 اکتبر انجام شد. هر شب 2 بمب‌افکن B2 از وایتمن به پرواز در اومدن و مسیر ثابتی را دنبال کردند. از این سورتی ها تحت عنوان عملیات در هم فرو ریختن دروازه یاد میشه. اگرچه B2 ها نیازی به پایگاهی بین وایتمن و اهداف خود نداشتند، تانکرهای سوخت اما مستثنا از این قاعده بود. برای دستیابی به رکورد طولانی ترین سورتی تاریخ از چندین پایگاه در ایالات متحده، هاوایی، گوام و دیگو گارسیا برای تانکرها استفاده شد. تانکرهای مستقر در دیگو گارسیا همچنین مأموریت‌های سوخت‌رسانی به B1 ها و B52 هایی که بین این جزیره و افغانستان پرواز می‌کردند رو انجام داد. اولین سوختگیری B2 ها در سواحل کالیفرنیا و قبل از پرواز به سمت اقیانوس آرام انجام میشه. دومین سوختگیری در نزدیکی هاوایی، سومین بر فراز گوام، چهارمین نزدیک به تنگه مالاکا در جنوب شرق آسیا و آخرین سوختگیری در نزدیکی دیگو گارسیا در اقیانوس هند انجام میگیره. تنها کشور خارجی که این بمب‌افکن‌ها در این مسیر مجبور به عبور از اون بودن پاکستان بود. پس از آن این بمب‌افکن‌ها اهداف خود در افغانستان از جمله قندهار، کابل، جلال آباد و هرات رو مورد حمله قرار میدن. برای خلبان‌های این واحد عملیاتی از مدت‌ها پیش مأموریت‌های جهانی بدون توقف در مسیر پیش بینی شده بود. این خلبان‌ها در شبیه ساز مأموریت‌های طولانی مدت و بعضاً بیش از 50 ساعت بدون توقف تمرین کرده بودند. بنابراین درخواست حمله به افغانستان
با ویژگی‌های یک مأموریت طولانی مدت برای اونها آنچنان دشوار به نظر نمی‌آمد. در عملیات ذکر شده در خاک افغانستان برای بیدار نگه داشتن خلبان‌ها به اونها گوپیلز یا همون قرص‌های بیداری داده شده. خدمه بیتو شامل 2 خلبان بودند که به نوبت روی یک صندلی تاشو درست در کنار توالت هواپیما و در پشت کابین خلبان استراحت می‌کردند. در هنگام غروب وقتی به آسمان افغانستان نزدیک میشن 24 ساعت از شروع پرواز اونها بر فراز اقیانوس آرام سپری شده. نکته جالب اینجاست که در طول این زمان پرواز اهداف مأموریت تغییر کرد و تقریباً 3/4 از هدفهای جدید باید در کامپیوترها و بمب‌ها برنامه‌ریزی مجدد میشد و برنامه‌ریزی مجدد JDAMs ها با استفاده از سیستم جدید Combat Track 2 مستلزم وارد کردن هزاران کلید واژه بود. پس از ورود به حریم هوایی افغانستان و برای ایجاد تصویر سه‌بعدی از منطقه توسط SAR، برخی از اهداف به چندین بار عبور برای هدفگیری دقیق توسط بیتوها نیاز داشتند. SAR مخفف Synthetic Aperture Radar نوعی سیستم راداری است که برای ایجاد تصاویر دقیق از اشیا، مناظر یا زمین استفاده میشه. نحوه عملکرد این رادارها به این صورته که ابتدا رادار در حین حرکت هواپیما یا ماهواره پالس های ارسال میکنه. این پالس ها از هدف منعکس شده و توسط گیرنده رادار جمع آوری میشه. با تحلیل سیگنال های برگشتی در طول زمان و استفاده از الگوریتم های ریاضی، SAR تصاویر بسیار دقیق و با وضوح بالا ایجاد میکنه. اون چیزی که SAR را قدرتمند میکنه توانایی اون برای فعالیت در تمام شرایط آب و هوایی، روز یا شب و قابلیت نفوذ اون از میان ابرها یا تاریکی است. 2 خلبان یکی از این هواپیماهای بیتو به نامهای دیل و نیل حدود 2 ساعت رو در حریم هوایی افغانستان میگذرونند تا تصاویر سه‌بعدی از منطقه تهیه کرده و در نهایت موفق شدند 12 عدد از 16 JDAM خود رو رها کنند. در این زمان هواپیمای اونها دوباره سوگیری کرده مسیر خودش رو به سمت دیگو گارسیا تنظیم میکنه. با این حال CAOC از اونها درخواست میکنه تا برای استفاده از بمب‌های باقی مونده خود به حریم هوایی دشمن برگردند. اگر از این ویدیو لذت بردین لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و ما رو فالو کنید برای ویدیوهای جالبتر و شنیدنی.